حالا که رفتی میخوام بهت بگم من کسی بودم که شکستن کنار تو رو ترجیح میدادم به ساختن کنار یکی دیگه. کسی که حاضر شد منتظر بمونه تا خودتو پیدا کنی، منتظر بمونه تا معنی عشق رو بفهمی. ولی تو منو تخریب کردی، انقدر تخریب که دیگه چیزی ازم نمونده. من برات مهربون ترین و دلسوز ترین آدمی بودم که میتونستی کنارت داشته باشی، ولی از دستش دادی. حالا که رفتی میخوام بهت بگم واسه تموم شبایی که به خاطرت غمگین خوابیدم ازت متنفرم. من وانمود میکنم که از همه چی رد شدم، به خدا ردش روی روح روانم مونده. لایکی